الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزتمند و گرامی قدر، امروز هم که باشد میخواهم بهر شما دعایی را که از جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم در بابت اطفال، یعنی برای دعایی که برای کودکان و طفل ها خوانده می شود تا که از همه ضرر زیان ایمن باشند، میخوام به سمع شما برسانم. و پیش از صحبت مثل عادت پیشین از همه شما دوستان عزیز معذرت خواهی میکنم، شاید در دوام صحبت خطاگی از ما سر بزند. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از صحیح بخاری رحمت الله علیه از ابن عباس رضی الله عنهما روایت میکنه، میگوید کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یعوذ الحسن والحسین اعیذکما بکلمات الله تامتی من کل شیطان و هامتی و من کل عین لامتی و یقول این ابوکما کان یعوذ بها اسماعیل و اسحاق صلی الله علیهم اجمعین و سلم. میگه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، اصحاب کرام، ابن عباس میگه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بود که یعوذ و تعویذ میخوان، مقصد همین دعایی را که وزی به سمع شما میرسونم همین را با کی میخوان؟ با حسن و حسین. حسن و حسین رضی الله عنهما که خردسال که بودن، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اونها را در نزد خود میشناند و این دعا را میخوان. چگونه؟ اعیذ بکلمات الله تامتی، اعیذ پناه میبرم به سوی هم پروردگاری که با کلمه های پاکش که تامه گفته، همون کلمه پاک چیه؟ قرآن پاکش. تامه گفته که شفا دهنده است، همون قرآن پاک مبارک است. از همون قرآن پاک الله متعال به همه بدی ها چکار میکنم؟ پناه میبرم. من کل شیطانی و هامه، با خدایا با سوی تو پناه میبرم ای شیطان های هامه، گفته بسیار ضررناکن، خطرناکن، زهرناکن، از همه شیطان ها چکار میکنم؟ پناه میبرم. و من کل عین لامه، و خدایا با سوی تو پناه میبرم از چشم هایی که لامه، گفته ضرر رسانند. از داخل ما عین لامه گفته ها میگن چشمی هست کو یک خیلی انسان ها میگن چشمی هست، چشمی سخت داره، آدم از چشم میکنه، از همتری به سوی تو یا الله پناه میبرم. میگه بعدن حضرت گفت جناب پیامبر این ابوکما بود، همو پدرمو ابراهیم علیه السلام کان یعوذ میخون، یعوذ همین دعا را میخون بهما اسماعیل و اسحاق، بهر اسماعیل و اسحاق که طفل های حضرت ابراهیم علیه السلام که هستن، همین ها خردسال که بدن حضرت ابراهیم به همه میخون. فهمیدی؟ به همین خاطر دوستان عزیز کوشش کنه که این دعا را بهر طفل های خود چکو کنه بخونه تا که از همه ضررها چی باشن؟ ایمن باشد. همچنین در سنن ابی داود و ترمذی و ابن سنن و غیرهما عن عمرو بن شعیب، همچنین یک حدیثی است از عمرو بن شعیب عن ابیه عن جده عن رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یعلمهم من الفزع کلمات اعوذ بکلمات الله تامه من غضبه و شر عباده و من همزات الشیطان و ان یحضرون. قال و کان عبدالله بن عمرو یعلمون من عقل من بنیه. میگه همچنان پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در این حدیث هم ای ترمذی و ابو داود یا چکار است از عبدالله ابن عمرو روایت میشه، میگه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم همین دعا را به ما یاد میداد. این دعا مثل همون دعا است. بعدا حضرت عبدالله ابن عمرو چیکار میکرد؟ عبدالله بن عمرو یعلمون من عقل من بنیه، هر فرزندش که به عقل بود، مقصد گپ زده که میتونست، همین دعا را یادش میداد. و من لم یعقل، ویش که عقل نداشتن، حال کودک بودن، کتب فعلقه علیه، کتب ده چیز مینویس، همین سوره قل اعوذ برب الناس باشه، قل اعوذ برب فلق باشه، این می دعا باشه، همین را چیکار میکرد؟ مینویسه فعلقه، همون را در دستش چیکار میکرد؟ در دستش یا در گردنش کشال میکرد. قال ترمذی حدیث حسن، امام ترمذی که میگه همین حدیث چیه؟ حسنه. و فی روایت ابن سعید جاء الرجل الى النبي صلی الله علیه وسلم فشك ان يفزع من منامه فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اوتيت الى فراشك فقل اعذب كلمات التامه من غضبه و من شر عباده و من همزات الشیطان. همین دعا مثل همون دعا است. همچنین از عایشه مادرمون در این باره
روایت شده که میگه خانه جناب عایشه مادرمون رضی الله عنها یک طفل را آوردن که بسیار گریه میکرد. حضرت داخل شد، نگاه کرد که اون طفل بسیار گریان است. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله گفت بحر اون رقیه خوانده شود، آیتایی که از بحر رقیه خوانده شود، اون کودک چی میواد؟ شفا میواد. همچنین برای آدم‌هایی که چشم میکنند میخوام به سمع شما برسانم یک آیت قرآن است که الله متعال در سوره قلم میفرماید. آیت‌های آخر سوره قلم نظر کنید. الله متعال میفرماید استعیذ بالله فاجتباه ربه فجعله من الصالحین و ان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون و ما هو الا ذکر للعالمین. این آیه هست از سوره آخری قلم. همین آیه هم به اخلاص در کوچه های، در بازار های، در هر کجا که باشه بخونه، الله متعال شما را از هم چشم های بد نگه میداره. الله متعال همه ما و شما را توفیق به ازیاد کردن این دعاها و خواندن به اطفال مسلمین خود خداوند مهربان موفق بگرداند. آمین.